جانم سنم. خب چی شد؟ زهرا هنوز چیزی به بابا نگفته، ولی خیلی عصبانیه. اصلا حاضر نیست به حرفام گوش بده. حق داره عصبی باشه. چرا داری طرف زهرا رو میگیری؟ فقط دارم حقیقت رو میگم. سنم من همینجوری ناراحت هستم. اونم همش داره گریه میکنه، دیگه نمیتونم گریه‌هاشو ببینم. خودت یه جوری حلش کن، برام مهم نیست. چرا اینطوری حرف میزنی؟ وقتی ازت خواستم به خاطر حرف عمو جان نری خواستگاری زهرا، تو گوش ندادی. چرا همیشه ساکت میمونی؟ حالم تحمل ناراحتی زهرا رو نداری؟ دلت براش میسوزه؟ سنم جریان این نیست. در واقع میخواستم اینو بهت بگم که خودم میدونم منظورت چی بوده. تو لحظه موضع تو تغییر میدی. اگه زهرا تو رو عاشق خودش کنه اون وقت چی داری برای خودت میگی؟ من فقط تو رو دوست دارم و تا ابد تو رو دوست خواهم داشت. قلب من فقط برای توه و همینطورم میمونه. باید اینطوری باشه.